سلام دوستان، روزتون بخیر. تا حالا براتون پیش اومده شلوار مورد علاقتون تنگ شده باشه و ندونید چجوری باید گشادش کنین؟ بیاین تا بهتون بدم. ببینید بچه‌ها، اولین کاری که میکنم حد فاصله بین دو تا بندینک شلوار رو من میام میشکافم. حالا این گشادی رو شما میتونید از پیلی شلوار، اگر پیلی داره شلوار به شلوار بدید. اگر که نمیخواید از پیلی شلوار بدید، بهتون بگم از چه راهی میتونید شلوار رو گشاد کنید. پس اولین کاری که کردم بندینک‌ها رو شکافتم و کمر شلوار رو حد فاصله بین دو تا بندینک بچه‌ها باز کردم، همینطور که میبینید. خب من کاری که میخوام انجام بدم اینه که میخوام شلوار رو از طریق جیبش یه مقدار بچه‌ها گشاد بکنم. شما باید اولین کاری که میکنید اون حد فاصله بین دو بندینک تو کمر شلوار رو ببرید، یعنی کمر رو از اون قسمت ها من بریدم و جدا میکنم میذارم کنار که بعداً بدونم باهاش چی کار باید انجام بدم. اگه شلوارتون پیلی داره که خیلی راحت پیلی رو باز میکنید و بعد حالا سراغ کمر شلوار میرید، ولی من چون نمیخوام پیلی رو باز بکنم بچه‌ها، از قسمت جیب شلوار میخوام کمک بگیرم. یادتون باشه همیشه تو همه شلوارها کیسه دست زیر جیب شما از جنس شلوارتونه. حتی اگر جنس شلوارتون هم نباشه تا یه مقداریش بچه‌ها از جنس شلوارتونه. من کافیه که این رو ببینید به این حالت یه مقدار بتونم سر جیبم رو جابجا بکنم و سر کیسه جیبم رو بیشتر بندازم بیرون از کار، یعنی گشادی که میخوام رو از اینجا تامینش بکنم. خب به این حالت و سر کیسه جیبم از جایی که هست یه مقدار جابجا میکنم. ببینید برای اینکه این کار رو انجام بدین، اولین کاری که باید انجام بدین اینه که کیسه جیبتون رو کاملا باز بکنید دیگه. من دور تا دور کیسه جیبم رو، کیسه جیب این شلوار بچه مثل شلوارهای دیگه حالت آستری نیست، یه جنسیه از خود شلوار، ظریفتر و نرمتره، ولی از نظر رنگی میبینید خیلی به شلوار نزدیکه. اصلا مهم نیست اگر مال شلوار شما کیسه جیبتون به این حالت نبود، مهم نیست. شما میتونید برای کار خودتون از هر پارچه دیگه‌ای که رنگش نزدیک شلوارتون باشه استفاده کنید. من میام اون قسمت کمری شلوارم رو که بریده بودم از وسط نصف میکنم. میخوام از این کیسه جیب که از نظر رنگی خیلی به شلوارم نزدیک بچه‌ها بعداً برای سجاف استفاده بکنم. ببینیم میذارم روی قسمت داخلی کیسه جیبم و به اندازه قدی بلندتر از اون قسمت کمری که بریده بودم جدا میکنم. این به عنوان سجاف بعداً برای تو کمری من استفاده میشه. خب چون کیسه جیب رو میخوام استفاده بکنم، حتما یه آستری به جاش بچه‌ها میارن وصل میکنم. اگر نخواستین از جیب استفاده کنین، کافیه فقط سر جیبتون رو ببندید. اون قسمت کمری رو که بریده بودیم و وسط نصف کرده بودیم بچه‌ها، میام از وسط دوخت میزنم و کمرم رو به این حالت بلند میکنم، یعنی اون قسمت اضافه‌ای که الان گشاد شده شلوارم کمر اضافه تری میخواد دیگه. ببینین دو طرف این قسمت رو هم دوخت رو میزنم که این رو بتونم بندازم به درز پهلوی شلوارم و خودش رو نشون نده تقریبا. بعد این قسمت سجافم رو که الان دیدید از کیسه جیبم بریدم، خب جنسش از کمری من نازک‌تره، پس لایی میزنم. لایی رو زدم که یه ذره ضخامت پیدا بکنه. شما از هر پارچه دیگه‌ای میتونید استفاده بکنید، فقط بهتره که از نظر رنگی به رنگ شلوارتون نزدیک باشه، ضخامت هم داشته باشه که توی کمری میخواد. اگر ضخامت نداشت مثل این قسمت پارچه جیب من، لایی بدین که اون ضخامت رو پیدا کنه. قسمت بالای کمری رو دوخت میزنم، برمیگردونم قسمت دوخت رو روی به قسمت سجاف و حتما دوخت نیشش رو هم بچه‌ها میزنم. بعد از اینکه دوخت نیشش رو زدم میبرم کار رو اول یه اتو میزنم که آماده بشه. بعد از اینکه اتو زدید کار رو، قسمت‌های اضافه یه سجاف رو الان دیگه میبری. پس الان من دیگه کمریم بچه‌ها آماده است که هر وقت خواستم به اون قسمت کار اضافهش بکنم. حالا قسمت جیبم رو چون قرار استفاده بکنم، اون تیکل آستری رو که بریده بودم، حالا از هر رنگی که دلتون میخواد چون داخل شلوار دید نداره، میارم و به قسمت سر جیبی که بریده بودم اضافه میکنم که دوباره همزمان بشه که از جیب این شلوار هم استفاده کرد. اگرم نخواستید از جیب شلوار استفاده کنید دیگه اصلا لازم نیست این کار بکنید. سر کار رو کافیه که سردوز بکنید، دیگه نمیخواد آستری اضافه کنید و بعد دهانه جیبتون رو دوخت بزنید و ببندید.
اما چون الان من میخوام از این جیب استفاده کنم، از آستری استفاده میکنم، کیسه جیبم رو دوباره احیاش میکنم، یعنی انگار نه انگار که من ازش بریدم برای کمری استفاده بکنم. من چون پارچم بچه‌ها قسمت جیبش خیلی هم رنگ رویه بود، از کیسه جیبش استفاده کردم. اگر که مال شما اینطور نبود و آستری بود، میتونید از هر پارچه دیگه‌ای برای کمری استفاده بکنید. خب اول میرم اتو میزنم کار رو و بعد از اینکه اتو زدم قسمت پایین کار رو هم باید سردوزش بکنیم. ببینید بچه‌ها، بردم کار رو اتو زدم، قسمت پایین جیب رو هم سردوز زدم که جیبم دوباره مثل اول آماده و درست بشه، قابل استفاده بشه. حالا ببینین دهانه جیبی که جابجا کردم، یه ذره آوردمش به این سمت، میرم بالا به آستری قسمت جیبم دوخت میزنم که فیکس بشه. الان این مقدار یعنی 3.5 سانت از هر سمت به شلوار من تو قسمت کمر اضافه شد. این کمری هم که آماده کرده بودم میارم میذارم، از هر دو سمت به قسمت کمر شلوارم دوخت میزنم. الان فهمیدین چرا من قسمت زیر بندینک ها رو برش دادم؟ که دوباره این قسمت دوخت کار من زیر بندینک کمربندم قرار بگیره و دیگه اصلا دیده نشه. حالا اگه شلوار مردونه که باشه بچه اصلا کمربند میاد روش، به هیچ عنوان دیگه اون قسمت دوختتون دیده نمیشه. میارم میذارم قشنگ روی دوتا قسمت و دوختش رو میزنم و آماده این میشه که کمر دوباره وصل بشه به کار. گاهی اوقات یا ما اضافه وزن میگیریم و شلوارمون برامون تنگ میشه. گاهی اوقات هم بچه ها هست که من مثلا خودم اینجوریم، یه وقتایی میرم شلوار بخرم مثلا احساس میکنم که الان این شلواره اندازمه، من یکم لاغر بشم برام مثلا گشاد میشه، بعد معمولا یه سایز کوچیک‌تر میگیرم میارم حالا کوتاه وزن کم کنم. خب ببینید بچه‌ها، اینو دوختم، میبرم درزش رو حتما باز میکنم که خیلی هم زخمی نشه و اتو میزنم. بعد از اینکه درز رو باز کردید و اتو زدین، قسمت سمت دیگه کار رو هم همین حالت دوخت بزنید، یعنی یه سره بکنید کمر رو، بعد یه سره وصلش بکنید و دیگه هیچ وقتم بچه‌ها اون وزنی که میخوام کم نمیشه و این شلوار بنده خدا میمونه، به امید اینکه یه روزی به سایز من بشه. این شلوار هلیا هم همین درستش، یعنی وقتی داشتیم میخریدیم براش تنگ بود و هیچ وقتم اندازش نشد و حالا من مجبور شدم یه موقع براش گشاد کنم. خب ببینید بچه‌ها، الان کمرم رو به اندازه‌ای که میخواستم اضافه کردم. حالا دیگه باید برید اول دوخت بالای کمر رو بزنید، چون یه دوختی اول خود کمر داشت. این دوخت رو میزنم که قسمت بالا تمیز و فیکس بشه. بعد میرم قسمت کمری پایین شلوار رو که دیگه مثل همیشه خودتون بلدین، کمری قسمت پایین شلوار رو هم وصل میکنم به شلوارم. این دیگه واقعا کاری نداره و خودتون همه بلدین. بعد از اینکه قسمت کمر شلوار رو هم وصل کردین، دیگه در نهایت اون بندینکایی که اول کارم جدا کرده بودین کافیه که بیارید وصل بکنید و کارتون تموم میشه. من دفعه قبل برای شما یه آموزش یقه گذاشته بودم بچه‌ها، کوچیک کردن یقه، و بعد توی کامنت های یه نفر نوشته بود که خیلی جالب بود، نوشته بود که چرا این کار میکنی؟ خب اینو بنداز دور، برو یکی دیگه بخر، این همه زحمت برای چیه؟ منم تو جوابش نوشتم که مطمئنم که خیاط نیستی، چون اگه خیاط باشی میدونی که پیدا کردن یه راه حل برای اینکه بتونی یه لباسی که حالا الان قابل استفاده نیست برات و دلت میخواد که حالا بپوشیش، حالا بالاخره یقش گشاده یا کمر شلوار مثل اینجا الان تنگه و قابل استفاده نیست، وقتی یه راه حلی پیدا میکنید که میتونید اون لباس رو احیا کنید و دوباره مثل روز اول بپوشید و ازش لذت ببرید، خیلی دلچسب‌تر از زمانیه که شما اون لباس رو خیلی راحت بتونی بندازی بیرون و بری یکی دیگه بخری، که این کاریه که هر کسی میتونه انجام بده. اما راه حل اول که یه راه درست پیدا کنی که اون رو درستش بکنی و قابل استفادهش کنی، فقط کاره یه خیاطه. من لذت میبرم اگر بتونم یه لباسی رو که قابل استفاده نیست درستش کنم. بچه‌ها در نهایت هم که ببینید بندینک ها رو میارم میذارم سر جاش و پلامون رو میذاریم که اگر کمربند خواستیم استفاده کنیم بتونیم استفاده کنیم. حتما هم میبینید پلها روی اون قسمت دوختمون قرار میگیره و کاملا میپوشونه، یعنی اگه شما کمربندم نبندید
اون قسمت دوختمون پوشیده میشه. اگه چرختون چرخ خونگیه و این قسمت کارتون ضخیمه براتون سخت میشه، حتما یه چیزی، یه مقوایی، چیزی پشت پایه چرختون بذارید که پایه چرختون در راستای این بندینک قرار بگیره و بالا بیاد و راحت تر دوخت بزنید. اونجوری ممکنه که اومدن پایه چرخ روی این بندینک و دوختش یه مقدار سخت باشه. حالا ولی چرخ‌های راستا خب خیلی راحت تره، راحت میتونید این قسمت‌های پل رو هم دوخت بزنید و مثل روز اول شلوارتون آماده بشه. بعد از اینکه دیگه پلا رو هم دوختم بچه‌ها دیگه کاری نمیمونه، فقط باید راحت بشه ازش استفاده کرد و لذتشو برد. بعد از اینکه این کار رو انجام دادیم بچه‌ها 3 سانتیم ور 3 سانتیم ور به کمر شلوارمون اضافه شد. امیدوارم که از این آموزش مثل آموزش قبل لذت برده باشین و لایک و کامنتاتون بهم انرژی بدین و بهم بگین که ببینیم بچه‌ها این قسمت‌های پلم کاملا دوختامون رو پوشونده. بهم بگین آموزش‌های این شکلی رو دوست دارین که براتون بیشتر بذارم یا نه دوستتون دارم. یادتون نره که این ویدیو رو برای دوستای خیاطتون هم حتما بفرستین تا آموزش‌های بعد. مواظب خودتون باشین. خیلی دوستتون دارم. دستم بکن جیبه.